لاغری، علل خصوص لاغری شکم و پهلو، یکی از دغدغه‌هاییه که اکثر اطرافیانمون دچارش هستن، حتی اگر اضافه وزن هم نداشته باشن. اگر شما علت چاقی شکم و پهلوت رو بدونی، به راحتی میتونی اون علت رو برداری و از دست چاقی شکمی خلاص بشی. دقیقاً مثل یک مکانیک که به محض پیدا کردن عیب ماشین به راحتی میتونه اون رو تعمیر کنه، یا پزشکی که بیمارش رو درست شناسایی میکنه و حالا میره برای درمان اون. چاقی شکمی 4 تا عامل اصلی داره که به جرئت میتونم بگم با توجه به تجربه 3 سالم و کلی مشاوره‌ای که دادم، حداقل 3 مورد از این 4 مورد رو افراد زیادی دوچارش هستن که مورد اول از همه مهمتر و تاثیرگذارتره. توی این ویدیو قسمت اول میخوام این 4 تا عامل رو بهت توضیح بدم، برات بازش کنم، منطق و دلیل برات بیارم و در آخر 2 تا تکنیک کاربردی و تاثیرگذار بهت بدم که بتونی چاقی شکمی رو تا حد زیادی درمان کنی. استرس اولین و اصلی ترین عامل جمع شدن چربی توی ناحیه شکم و پهلو. شاید برای جالب باشه چه ربطی به استرس داره. حالا میخوام بهت توضیح بدم. وقتی شما دچار استرس میشی و هورمون کورتیزول میاد توی خونت، عملا خونت از حالت قلیایی به سمت اسیدی شدن. وقتی خون اسیدی میشه، جایگاه فراهم میشه برای رشد بیماری ها، میکروب ها، ویروس ها و باکتری هایی که میتونه به جسمت آسیب بزنه. قدیمی‌ها یه مثال داشتن، میگن خونتو کثیف نکن. دقیقاً با اومدن کورتیزول توی خون که همون هورمون استرسه، خونت کثیف میشه، خونت به سمت اسیدی شدن میره و این شرایط فراهم میشه تا باکتری ها و میکروب ها توی این موقعیت رشد کنن. هوشمندی بدن وارد کار میشه برای اینکه سلول ها آسیب نبینن و باکتری ها و میکروب ها نتونن رشد زیادی داشته باشن. به شکل هوشمندانه با ساخت لایه چربی دور سلول ها از سلول ها محافظت میکنن و این چربی ها هم ذخیره میشه برای گذروندن این حالت بحرانی. از طرفی وقتی دچار استرس میشی و هورمون کورتیزول میاد توی خونه، سیستم ایمنی بدن متوقف و هورمون های رشد هم دیگه ترشح پیدا نمیکنه. با ورود هورمون کورتیزول به خون، قندسوزی بیشتری اتفاق میفته و این قندسوزی ناگهانی باعث میشه هورمون گرسنگی ترشح پیدا کنه و این گرسنگی به شکل ریزه‌خواری قرار رفع بشه که این ریزه‌خواری بیشتر از گروه‌های کربوهیدرات‌ها و شیرینیجات میتونه باشه، چرا که انرژی زیادی رو با حجم کم وارد بدن میکنه. استرس به تنهایی اختلال خواب برات ایجاد میکنه و هم کیفیت خواب و هم کمیتش رو پایین میاره. اگه تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی، لایک رو بزن تا بهت بگم چرا این اتفاق میفته. وقتی دچار استرس میشی، ساعت بیولوژیک بدنت به هم میریزه و به هم ریختگی این ساعت بیولوژی اختلال خواب هم برات ایجاد میکنه و اگر خوابت به اندازه کافی نباشه، تاثیر روی خوراکت میذاره، استرس ها رو بیشتر میکنه و باعث میشه حتی ریزه‌خواریت هم بیشتر بشه. وقتی بدن در حالت استرس به سر میبره، چربی ها یا همون موادی که انرژی بدن رو تامین میکنن باید در نزدیکترین موقعیت به دستگاه گوارش قرار داشته باشن. چرا؟ چون در حالت بحرانی با کمترین انرژی بدن بتونه بهشون دسترسی داشته باشه و نیاز و انرژی بدن رو تامین کنن. به همین دلیل افرادی که استرس های زیادی دارن، چاقیشون معمولا از ناحیه شکم و پهلو شروع میشه. حتی افرادی که به ظاهر تناسب اندام دارن و اضافه وزن ندارن، اما شکم رو میشه توی اونها دید. دومین عامل مهم بعد استرس ریزه‌خواریه. ریزه‌خواری یعنی چی؟ هر چیزی که به شکل ناخنک زدن در طی روز وارد دهانمون میشه، باعث تحریک قند خون و ترشح هورمون انسولین میشه. وقتی هورمون انسولین بارها و بارها در بدن در طول روز ترشح پیدا میکنه، کم کم مقاومت به انسولین ایجاد میشه و دیگه اون انسولین تولید شده نمیتونه کالری دریافتی و قند دریافتی رو به سلول ها برسونه و سلول ها اون رو دریافت نمیکنن و این دریافتی مازاد به شکل چربی توی بدن ذخیره میشه و این چربی در ناحیه شکم خودشو نشون میده. همونطوری که گفتیم، ریزه‌خواری در زمان استرس بیشتر میشه، چرا که بدن نیاز به انرژی بیشتری داره و چون کربوهیدرات ها و شیرینیجات در مدت زمان کمتری حجم بیشتری از انرژی رو به بدن میدن، میل و گرایش به مصرف شیرینیجات بیشتر میشه. در کنار اون، مصرف شیرینیجات هورمون سروتونین رو افزایش میده که هورمون لذت و بدن برای اینکه به لذت برسه، گرایش به سمت شیرینیجات پیدا میکنه، هم انرژی رو تامین میکنه و هم به لذت میرسه که مصرف شیرینیجات سومین عامل چاقی شکمی افراد میتونه باشه.
عامل چهارم نداشتن خواب کافیه که میاد استرس رو زیاد میکنه، ساعت بیولوژیک بدن رو به هم میریزه، میل به ریزه‌خواری و شیرینیجات رو توی بدن زیاد میکنه. همونطور که دیدید این 4 عامل در پیوستگی کامل با همدیگه هستن و اگر ما بتونیم با یاد گرفتن راه حل و تکنیک ها این 4 عامل رو توی جسممون مدیریت کنیم، اول به سلامتی و بعد به تناسب اندام دست پیدا میکنیم. تکنیک های زیادی وجود داره که ما بتونیم با اجرای کردن اون این 4 عامل رو بهبود بدیم و از دست چاقی شکمی و استرس هامون خلاص بشیم. در ادامه میخوام 2 تا تکنیک کاربردی برات مثال بزنم که با انجام دادن اونها و استفاده کردن اونها توی کمتر از 1 یا 2 هفته میتونید نتایج معجزه آسای اونها رو ببینید. تکنیک اول استفاده از فیبر کافی در وعده‌های غذایی. به جرئت میتونم بگم طبق تجربیاتی که داشتم و مشاوره هایی که داشتم، افرادی که دچار اضافه وزن هستن یا چاقی شکمی دارن به ندرت از فیبرها استفاده میکنن، از فیبرهایی مثل سبزیجات و سیفیجات. از امروز 50% هر وعده غذایی رو به فیبر اختصاص بده. اگر یک بشقاب برنج کربوهیدرات یا یک کف دست نون یا نصف نون مصرف میکنی، به همون اندازه حجمی بیا در کنار غذا از فیبرها استفاده کن. بهترین فیبرها میتونه سالادها و سبزیجات باشه، کنار وعده‌های غذایی داشته باشید. تکنیک دوم، شما مجاز هستید در طول شبانه روز 3 وعده اصلی و 1 میان وعده داشته باشید و در بین وعده‌ها هیچ چیزی مصرف نکنید. یعنی هر غذایی، هر خوردنی که قرار نوش جان کنید رو در این 3 وعده و 1 میان وعده استفاده کنید و بین وعده‌ها عملاً هیچ چیزی دیگه نخورید. هیچ چیزی، حتی یه دونه کیشمیش، حتی یه لقمه نون، حتی یه قاچ از یه سیب یا 1 میوه، هیچ چیزی. سیستم گوارشتون باید خاموش باشه. اگر این کار رو انجام بدید به شکل معجزه آسایی میبینید توی مدت زمان کوتاهی دیگه ریزه‌خواری از جسمتون میره بیرون و میل به شیرینیجات و میل به کربوهیدرات در شما کشته میشه و اشتهای کاذب از بین میره. در بین وعده‌ها فقط مجاز هستید از آب، قهوه بدون افزودنی و چای بدون قند استفاده کنید. به هم بگو دوست داری راجع به کدوم یک از این 4 تا عاملی که برای چاقی شکمی گفتم اطلاعات بیشتری داشته باشی یا تکنیک های بیشتری بدونی. حتما برام تو کامنت ها بنویس و حتما برام بنویس از این 2 تا تکنیکی که برات آوردم کدومشو تا حالا اجرایی می‌کردی و نتیجهش برات چی بوده. منتظر ویدیو بعدی باش با کلی اطلاعات ناب دیگه.